هر چیزی که به حیات انسان پیدا می شود اول در سر او پیدا می شود. در حیات ما همه چیزی که ما می خواهیم دو بار پیدا می شود. یکم بار در سر ما پیدا می شود، بعد در حیات ما پیدا می شود. فکر علم آموختن اول به سر شما پیدا می شود، بعد شما می روید علم آموزید. فکر کارخانه کشیدن اول در سر شما پیدا می شود، بعد شما رفته به کارخانه می کشید. فکر یک کس جنگ کردن یا غربت کردن هم اول در سر شما پیدا می شود، بعد شما رفته این کارا میکنید. وقتی که فکرانه شما فکرانه ثروتمندی پیدا شد، فکرانه ثروتمندی این سزیداتلنی فکرانه، این چیزی که یک فکرانه است که دائما یک چیز نو میبیارد به این دنیا، دائما یک چیز نو میسازد. دقت کرده ببینید، من مثلا من این کرته‌ای که من شما میپوشیم، من این کامپیوتری که شما شش تا تماشا کرده استودید، فوتوآپاراتی که هست، سامالیاتی که هست، داروی اوکولی که من شما استفاده میبریم، ماشینی که من شما استفاده میبریم، سامالیاتی که استفاده میبریم، این خانه‌هایی که من شما زندگی میکنیم، همینا وقتش بر نبود. همینا یک وقت فکر یک انسان بود. دقت کرده استید. همین جمعیتی که امروز من شما دیده استودیم، این پیشروی که من شما دیده استودیم، همه این یک روز این فکر یک انسان بود. من این الکتریسیته بینید، روشنایی بینید، من این راههای بینید، من این مستای بینید، من این کیهان بینید. همه یک وقت فکر یک انسان بود. فکر انسان لیاقت دارد، توانایی دارد که عصرهای عصر گذرد. وقتی که انسان مهنت فکرانه، نتیجه مهنت فکرانه اش رو به دست آوردن می شود، نتیجه مهنت فکرانه هزارها سال فایده می بینند.